اوه پس واسه همین کپکت خروس میخونه. فاروق جان تو خوب میدونی که خوشحالی من از همون اولم وابسته به معصومه بوده. میدونم، برای همینم نگرانم، برای وقتی که دست رد به سینت میزنه. تو رو خدا فاروق خواهش میکنم، الان حالم خیلی خوبه، تو رو خدا خرابش نکن. باشه بی خیال این حرفا. صبحونه درست کردم، بیا بخور. نه داره دیرم میشه، کم کم باید برم. حالا 2 دقیقه بیشتر بمون. نه نمیشه. با هم صبحونه میخوریم دیگه. بله فراز چی شده معصومه؟ چرا داری گریه میکنی؟ فراز خاله سمیه فوت شد. چی؟ کی فوت شد؟ الو فاروق من همین الان باید برم، کار دارم. فراز صبحونه چی؟ نمیخوری؟ فراز زود باش، سریعتر جمع کن ببرش. باید باقی فرشا هم ببرید. خانم جان چیزی لازم ندارین؟ میبینم که تنهایی داری از پس همه کارا برمیای. همیشه تماشا میکردم خاله سمیه چجوری کارا رو جمع میکرد. ازش خیلی یاد گرفتم. خیلی دلم براش تنگ شده. ولی شما نگران نباشین خانم، شما نگران هیچی نباشین. من حواسم به همه چی هست. خوشحالم که تو کارای امارت از خودت جربوزه نشون دادی. برگرد سر کارت. من برم ببینم اون ور چه خبره. وای خدا، شانو کجا رفت؟ شانو زود باش بیا، الان همه میان. قدرتی که از نابود کردن دیگران به دست میاری پایدار نیست. خانم مگه من چی کار کردم؟ خانم بودن که مسئولیت‌های خاله سمیه رو به من سپردن. مرگ خاله‌ام توی سرنوشتش بوده که اونم کار خداست. من اینجا تقصیری ندارم. چرا همه چی رو از چشم من میبینید؟ میتونی تو چشمای مامان نگاه کنی و دروغ بگی، ولی من باور نمیکنم. من که میدونم تو چه مار خوشخط و خالی هستی. نمیذارم اینجا بمونی، نمیذارم. این که کی میره و کی میمونه رو حسینا تعیین میکنه. وای خدا، شانو بیا اینجا وگرنه میکشمت. این سر به هوا معلوم نیست کجا رفته. بیا اینجا اینا رو جمع کن. خاله سمیه زندگی بدی نداشت. شاید اگه حسینا اینجا نبود خاله سمیه هنوز زنده بود. زندگی و مرگ انسانا به دست خداست. نه کسی اجازه داره به خاطر کس دیگه‌ای بیشتر زندگی کنه و نمیتونه زودتر از موعد بمیره. همه اینا تو دستای پروردگاره. ما کی باشیم که تو کار خدا دخالت کنیم؟ ببین معصومه، دوست ندارم پسرم توی همچین فضای مسمومی بزرگ بشه. خواهش میکنم مثبت فکر کن لطفاً. بیا داخل. معصومه خانم، آقا فراز اینجا. بگو منتظر باشه، الان میام. چشم.
اون میخواد شب خاک سپاری داماد بشه؟ چرا دوباره اومده اینجا؟ شاید اون شاید اومده به تو تبریک بگه. شاید تو برو پیشش. من یه سر به مامان بزنم. حالش خیلی خوب نیست. ای بابا نگاش کن. آقا معلمو ببین چه اخمی حسینا، کرده. من نیومدم با تو حرف بزنم. میدونم. معلومه نمیخوای حرف بزنی. تو دلت پیش اونه. معصومه خانوم. چرا باید بخوای با من حرف بزنی؟ ضمناً خیلی دوستای خوبی هستینا. این مزخرفات ها تمومش کن حسینا. های حواست باشه صداتو برای من بالا نبرا. اینجا نمیتونی قهرمان بازی در بیاری. حسینا کاری نکن دستم روت بلند شه. تو فقط دستت به من بخوره ببین چه جوری دخلتو میارن. جرأت داری یه بار دیگه با صدای بلند با هم حرف بزن. ببین چه قشقرقی را میندازم که حیثیت تو ببره. آخه تو داری کیو میترسونی؟ هیچ کس. چون دیدم به معصومه خانوم زنگ زدی مدرک دارم. حالا خودت فکر کن اگه آقا بویی از این جریان ببره خونش به جوش میاد. راستی اینم بگم شما که انقدر با هم صمیمین دوست جونت باید بهت گفته باشه. چیو گفته باشه؟ ای بیچاره خبر نداری دوستت حامل است. بیچاره واسه دومین بار قرار عمو بشه و خودش خبر نداره. ای خدا. فراز کجا رفت؟ گفت که میره بیرون. کجا؟ نمیدونم بیچاره فکر کنم خیلی دلش شکسته بود. چی؟ چرا دلش شکسته بود؟ بیچاره فکر کنم به خاطر فوت خاله سمیه خیلی ناراحت بود. گفتم خاله دلم براش خیلی تنگ شده. میدونی شاعر چی میگه؟ نه تنها تو شخصیت اصلی داستان نیستی بلکه خود داستانم اونقدر مهم نیست. صبح که داشتم میرفتم کپکت خروس میخوند. الان انقدر پکری چی شده؟ چیزی نشده. نمیدونم شاید شده. نمیخوای بهم بگی؟ بهت بگم چی میشه؟ یه سوالی ازت دارم. بپرس. چرا همه چیز برای آدمای عاشق انقدر گرون تموم میشه؟ چون قلب اصلا منطق سرش نمیشه که دنبال سود و زیان باشه.
حق با توه. سود و زیان برای کار، نه عشق. چیزی که برای خودم تصور می کردم خیلی بیشتر از این بود. باهات موافقم. معصومه مهمترین آدم زندگی منه، وگرنه که داستان زندگی خیلی ساده می شد. هیچ اتفاقی برات نمیافته. میدونم. حسینا، شنیدم از این به بعد میخوای تو اتاق خاله سمیه بخوابی. آره، درست به عرضتون رسوندم. قراره وسایلمو ببرم اتاق سمیه. عجب. کی اینو گفته بهت؟ لازم نیست کسی به هم بگه. حسینا خودش واسه خودش تصمیم میگیره. جدی؟ اگه تو خونه مادرت بودی میتونستی خودت تصمیم بگیری؟ اینجا تمام تصمیماتو خانوم میگیره. جدی؟ یه چیزی رو خوب گوش کن. خاله سمیه مرده، ولی خانوم بزرگ هنوز زنده است. خانوم بزرگم یه روز میمیره. منظورم اینه که نمیتونن جلومو بگیرن. عصبانی شدی؟ حسینا، زیادی جوگیر نشو. شرط ببندی؟ ولی یادت باشه دفعه پیشم باختی. اگه دوباره ببازی چی؟ باشه، شرط میبندیم. اینم باز سر 2000 روپیه. یادت باشه تو هیچ وقت نمیبری. کسی نمیذاره توی اتاق خاله سمیه بری. ببینیم کی زورش میرسه جلومو بگیره. چقدر کثیف شده. اینجا اتاق کیه؟ اینجا چه خبره؟ خانم داشتم فکر میکردم که این وسایل قدیمی رو جمع کنیم و بذاریم تو انباری. وایسا ببینم با اجازه کی میخوای اینا رو بذاری تو انباری؟ ازت سوال پرسیدم. چی شده؟ چه خبر صداتون رو انداختین تو سرتون؟ حسینا داره وسایل سمیه رو جمع میکنه ببره انباری. برای چی حسینا؟ خانم راستش فکر کردم وسایل سمیه رو بردارم و وسایل خودم رو بیارم که این بشه اتاق من. اتاق شما هم به من نزدیکتره، آسونتر میام پیشتون. آسونتره؟ از کی تا حالا دنبال راههای آسونتر میگردی؟ فقط برای چند روز مسئولیت ها با توه. بله خانم، فقط داشتم فکر میکردم. تو پیش خودت فکر کردی این عمارت بی صاحبه؟ روال کارای اینجا اینطوری نیست. اگه فکر میکنی یادت رفته، بهتره بهت یادآور بشم. خوب گوش کن چی میگم. من فقط مسئولیت‌های سمیه مرحوم رو به تو دادم. قدرت تصمیم گیری که بهت ندادم. هنوزم همه تصمیما رو خودم شخصا میگیرم. در مورد وسایل این اتاقم قرار نیست که کسی اونا رو منتقل کنه انباری. متوجه شدی؟ بله، چشم. تو چرا نشستی؟ پاشو برو کاراتو بکن. وسایلو جمع کن.
خودش میره کارا رو به من میده. اینم از این. بفرمایین چای. سمیه رو صداش کن بیاد. خیلی خوب، برو. مامان، اگه شما خودتون رو ببازین دیگه کی قراره اینجا قوی باشه؟ سمیه سالای طولانی با ما بوده. به این راحتی نمیتونم فراموش کنم. میدونم مامان. منم کنار خاله سمیه بزرگ شدم. باید براش مراسم 40 بگیریم. تو برو به کارای روستا رسیدگی کن پسرم. بله مامان. قبل از اینکه بگین من خودم انجامش دادم. احمد، حسابی از معصومه مراقبت کن. بعد از این همه مشکلات بالاخره یه خبر خوب داریم. باید تا میتونی حواست به معصومه باشه و ازش به خوبی مراقبت کنی. نگران نباشی مامان. من مراقب معصومه هستم. از اهمیت این اتفاق خوب خبر دارم. به همین خاطره که رابطمونم خیلی بهتر شده. معصومه امروز باید میرفت آزمایش میداد. بله مامان. چکاپ برای امروز بود. من نمیرسم برم. با وکیلم یه جلسه دارم. میشه شما همراه معصومه بریم؟ باشه. من خودم میبرمش. ممنونم. بازم چیزی از مدارک مونده؟ نه نمونده. شما همشو امضا زدین. تمومه. ای معصومه، حالت خوبه؟ بیا اینجا بشین. چرا مدام داری کار میکنی؟ خیلی باید مراقب خودت باشی. هم خودت هم تو راهیمون. اوه آره یادم نبود. الان دیگه باردارم، باید مراقب خودم باشم. حالا یکی دیگه هم اومده که باید بیشتر مراقب باشی. ضمناً مامان خیلی نگران حالته. مدام از من حال تو رو پرسجو میکنه. میپرسه معصومه چطوره؟ وقتی سرنوشت با آدم یار باشه اینطوری میشه. حتی عشقت که خیلی ازت عصبانی بود نرم میشه. ولی مامان خیلی به من محبت داره. این خیلی واسم قشنگه. عشق مامانو دیدی و خوشت اومد. ولی حالا قراره چندین برابرم بشه. من خیلی حالم خوبه معصومه. خوشحالی و خوشبختی دوباره توی این خونه جاری شده. فقط خوشحالی و خوشبختی این خونه. همین؟ این تنها خونه من نیست. خونه واقعیم تو قلب توه. و تا وقتی اونجام حالم خیلی خوبه. میدونی خوشبختی من تو نگاه و چشمای تو خلاصه میشه. چشمای منم مال تو. خب دیگه این حرفا رو بذار کنار. بیا بریم تو حیاط بشینیم و چای سبز بخوریم. پاشو. من آب میوه میخوام. باشه. نمیخوای وسایلتو جمع کنی؟ نه نمیخوام. میدونی که بچه‌هایی که خودشون کاراشونو میکنن بچه‌های خیلی خوبی هستن. تو هم بچه خوبی هستی، درسته؟ بلال؟ از این مراقبت کن دیگه. خب دلم نمیخواد. میدونی که برادر کوچیکه تو راهه. اینو نگه دار، یه روز به دردش میخوره. برادر کوچیکه؟ این که خیلی خوبه. آخه کجاش خوبه؟ کلی با هم خوش میگذرونیم. با بابا میریم بیرون. هر روزم میتونه با من بیاد بریم مدرسه. عجب، کی اینا رو بهت گفته؟
مثل این که نمیدونی وقتی برادر کوچیک میاد دیگه همه چی مال اون یکی بچه میشه. مامان بابا تو هم ازت میگیره و مامان بزرگتم دیگه قراره اونو بیشتر از تو دوست داشته باشه. هر چی که داری رو ازت میگیره. اسباب بازیات، لباسات، همش مال اون میشه. بعد تو توی این اتاق کوچیک تنها میشی. یعنی همه دیگه اونو دوست دارن، کسی منو دوست نداره. آره. مامان بزرگم اونو بیشتر دوست داره. من برادر کوچیکتر نمیخوام. من تنها پسر بابامم. مامان بزرگم فقط مال منه. برادر کوچیکتر نمیخوای؟ خب باشه، یه کاری واسط میکنه. خانوم جان، میخواین منم باهاتون بیام؟ شما مراقب معصومه خانوم باشین، منم مراقب شما. آره؟ به نظرم اگه تو هم با همون بیای خیلی خوب میشه. آماده ای مامان؟ آره، را بیفت بریم. بیا اینو بگیر. واسه عروسم صدقه کنار بذار. چشم، پس دیگه بریم. کجا؟ من ازش خواستم که با همون بیاد. بفرمایید خانوما، دکتر صداتون میزنن. شما کجا میری خانوم؟ همراهشونم. دکتر فقط اونا رو صدا کردن. عجب، اصلا دوست ندارم تنها باشم. بازم که سر و کلت پیدا شد. بازم پول نداری؟ کی میخوای پول منو بدی؟ فقط همین یه بارو بذار برم، دفعه بعد تصفیه میکنم. باشه، این بارو برو، ولی یادت باشه من هیچ کاری و مجانی برای کسی انجام نمیدم. خودم میدونم، لازم نیست بهم بگی. این بار آخرت باشه که دیر میکنی. برو لباساتو عوض کن. آهای خانوم، کجا داری میری؟ تا الان بیرون وایساده بودم، خیلی گرم بود. گفتم یه دقیقه بیام اینجا ضمناً. به نظرم شما اینجا خیلی زحمت میکشید. چی کار کنم دیگه دخترم؟ باید خرجمو در بیارم. آره درسته. راستی شما اینجا چی کار میکنین؟ من سرپرستارم. کل این بیمارستان رو انگشت من میچرخه. جدی؟ من فکر میکردم که شما دکتر باشین. خیلی هم اشتباه نمی کنی. 80% کارای این بیمارستان زیر نظر منه. درسته. راستی لازم نبود به هم بگین خانم. خودم دیدم چقدر سرتون شلوغه. من مدرک نگرفتم، برای همین زیر دست پزشک کار میکنم. بیمارا رو میارن، تمام کاراشونو من میکنم. عجب، پس مردم خیلی بهت اعتماد دارن، واسه همین این پستو گرفتی. بذار دستتو ببوسم، خواهش میکنم. گفتم که من سرپرستارم، دکتر نیستم. نیستی، ولی من دوست دارم دکتر صدات بزنم. تو خیلی مهربون و سخت کوشی. دیگه لازم نیست توضیح بدی. هر کاری که بخوای انجام میدم، ولی یه شرط داره. برای هر کاری که برات انجام میدم باید دستمزد بیشتر و جداگانه بهم بدی. از این صحبتمون کسی نباید خبردار بشه. باشه،
دفعه بعد که اومدم دارو رو ازت میگیرم. خدا باشه، خداحافظ. خیلی ضعیف شدی دخترم. فکر میکنم خسته ای. به خانم آب میوه بدین بخورن، براشون خوبه. قبل از اینکه بیاین درستش کردم. بفرمایید نه خانم. میل ندارم، ممنون. الان نمیتونم چیزی بخورم. دخترم تو باید خیلی به خودت برسی. از خودت مراقبت کنی. میدونین خانم، من همش استرس دارم. حسینا شده زندانبان من. هر اتفاقی برای خانم بیفته حسینا با من دعوا میکنه. خانم لطفاً اینو بخوریم وگرنه دعوا میکنه. خودمون این وظیفه رو دادیم به حسینا. اونم داره تلاش میکنه که به نحو احسن انجامش بده. معصومه، حتی اگه میل نداری باید یه ذره بخوری و خودتو تقویت کنی. مامان اصلا نمیتونم چیزی بخورم. میشه بعداً بخورم؟ باشه. شانو، آب میوه رو ببر. هر وقت معصومه میل داشت اون وقت براش بیار. چشم خانم. خانم جان این برای شما. مامان دوست ندارم دمپایی یه تخت بپوشم. معصومه، هر چی دلت میخواد بگو، ولی یه چیزی هست. تو فراموش کردی؟ منم همینطور. ولی مثل اینکه حسینا حواسش خیلی جمعه. اون میدونست که باید این دمپایی رو به جای صندل برای تو بیاره. ببینش، خیلی حواسش جمعه. خیلی خوشحالم که تونستم همچین پرستار خوب و قابل اعتمادی برات انتخاب کنم. آفرین، کارتو خوب انجام دادی. حسینا حالا برو یه غذای خوشمزه برای معصومه بپز. چشم، الان من میرم یه غذای مقوی برای خانم میپزم. من میرم تو آشپزخونه. ممنونم مامان. شما خیلی مراقب منی. ببینم شانو، اون لباسایی که معصومه خانم گفته بود و براشون کوک زدی؟ آره، فقط نمیفهمم. لباس نو که نیاز به دستکاری و اصلاح نداره. خب این لباسا با لباس عادی فرق داره. اینا برای بارداریه، باید اندازه‌شون بزنیم. باشه. ببینم دارین چی کار میکنی؟ خانم، داریم برای معصومه خانم آب انار میگیریم. فرق نمیکنه بچه دختر باشه یا پسر، آب انار خیلی براش مفیده. حسینا، این سخت کوشی و تلاش تو که میبینم حس میکنم شایسته یه پاداش خوب هستی. بگو ببینم چی دلت میخواد؟ خانم حسینا خیلی دلش گوشی میخواد. گوشی؟ برای چی؟ میخواد بتونه با مامانش حرف بزنه. بله خانم جان، مامانم خیلی ازم دوره. حتی نمیتونم ببینمش یا نمیتونم باهاش حرف بزنم. برای همین یه گوشی لازم دارم. میگن حتی نگاه کردن به پدر مادرم خیلی ثواب داره. خیلی خوبه. نیت واقعا خوبی داری. میخوام بهت یه چیزی بگم. دیگه لازم نیست برای دیدن و حرف زدن با مادرت بیشتر از این سختی و انتظار بکشی. خیلی ممنونم خانم. روزت چطور بود؟ بدون تو خیلی حوصله سربر بود. دکتر چی گفت؟ گفت شوهرم دوستم داشته باشه و خیلی بهم توجه بکنه. این معجونیه که واسم تجویز کرد. تمام عشق و توجه من مال توه. مطمئن باش. بیا برات یه چیزی گرفتم. امیدوارم خوشت بیاد. ببینم چیه؟
دوستش وای داری؟ معلومه. خیلی خوشگله. برام گوشی خریدی؟ این سفارش مامانه، گفت برای حسینا بگیرم. گوشی هوشمند واسه یه خدمتکار؟ چرا تو و مادرت انقدر اونو تحویل میگیری؟ نه اصلا اینطوری نیست معصومه. مامان ازم خواست، منم رفتم خریدم. اون هیچ کس رو نداره. اگه ما حواسمون بهش نباشه کی این کارو میکنه؟ یه گوشی معمولیه دیگه، ولش کن. احمد این گوشی معمولی نیست، خیلی گرونه. ما باید مطابق شخصیت خودمون هدیه بدیم. ولش کن دیگه. حال خوبمونو به خاطر یه خدمتکار خراب نکن. خواهش میکنم معصومه. خوب باش. اینو ببینم چطور وای میسته. خیلی بهت میاد. وای میدونستم برا زندته. ممنون. خواهش میکنم.